اشتباهی که باعث مرگ پسر 14 ساله شد. این پسر 14 ساله با دوستاش برای تعطیلات میرفت فلوریدا و نمیدونم چرا تو 14 سالگی میتونه مسافرت کنه، ولی میرم فلوریدا که متاسفانه توی شهر بازی توی فلوریدا سوار آخرین اسباب بازی عمرش میشه. اورلاندو فری فار، دستگاهی که میره بالا یهو میاد پایین از یه ارتفاع خیلی وحشتناک زیاد و همه افرادی که اونجا نشستن عشق میکنن، جیغ میکشن و کمربند ایمنی محکمی داره که افرادی که دارن ازش استفاده میکنن براشون اتفاقی نیفته. ولی این تایر قصه ما انقدر ماشاءالله بزرگ بوده و قد گنده‌ای داشته که به دوستاش میگه که صندلی آره من راحت نیستا، صندلی امنیت نداره، کمربندم چفت نشده، ولی کسی بهش توجه نمیکنه و دستگاه رو بالاخره میبرن بالا میارن پایین و این اتفاقی که اول ویدیو افتاد رو رقم میزنن. چون توی اون کشور و توی اون شهر اصولا سایز افراد بزرگسال 2 متر و خیلی درشت هیکل و کفشای بزرگ و پاهای گنده است. اون صاحب شهر بازی پدر سوخته اومده دستگاه رو طوری باهاش بررفته که امنیتش کم شده، ولی افراد بزرگ و سایز بزرگ میتونن از دستگاه استفاده کنن که این اتفاق رقم میزنه و دادگاه هم محکومش میکنه. اگه از اینجور ویدیوها خوشتون میاد حتما پیج منو فالو کنید و اگه از توی یوتیوب میبینید که به ویدیوهای بلندمون هم سر بزنید و سابسکرایب یادتون نره.